فدراسیون ورزشی افغان 15مین جشنواره ورزشی و فرهنگی جام 2012 را از تاریخ 5 جولای الی تاریخ 8 جولای در ایالات مریلند و ویرجینیا خدمت هموطنان گرامی تقدیم می‌کند. تورنمنت امسال شامل مسابقات فوتبال، بسکتبال، والیبال و تیبل تنیس با اشتراک ورزشکاران افغان از آسیا، اروپا، استرالیا و ایالات مختلف امریکا خواهد بود. مسابقات قهرمانی و کنسرت هنرمند محبوب کشور احسان امان روز یکشنبه 8 جولای در جرمن تاون ساکر پلاکس ایالات مریلند برگزار می‌گردد. برای معلومات بیشتر لطفاً به وبسایت afghansportsfederation.com مراجعه نمایید.